Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome to lesson 27 of 504 absolutely essential words in English. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 27 از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی از learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز می‌خوایم با هم 12 کلمه خیلی خوب پرکاربرد رو یاد بگیریم. پس تا آخرین ویدیو با من همراه باشید. اما اول دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1. Despite. Despite. Despite means in spite of. In spite of. هر دو کلمه despite و in spite of قید هستند به معنی با وجود، علی رغم و اگرچه، یه همچین معنی هایی میدن. Let's take a look at the example and see how we use them in sentences. Example A. The player continued in the game despite his injuries. یعنی بازیکن با وجود زخمهاش، جراحاتش به بازی ادامه داد. خب میبینید despite رو با وجود معنی کردیم یا علی رغم جراحاتش به بازی ادامه داد. Example B. Despite being shy, Ted signed up to audition on American Idol. یعنی تد علی رغم اینکه خجالتی بود، تد علی رغم اینکه یا با وجود اینکه خجالتی بود، ولی برای شرکت در اجراهای امریکن آیدل ثبت نام کرد. signed up یعنی اسمشو نوشت. خب امریکن آیدل یک برنامه‌ای هست برای استعدادیابی در زمینه خوانندگی که از آمریکا در واقع درست میشه و پخش میشه. Example C. We won the game by a shutout despite the fact that our team got only 3 hits. خب یعنی ما مسابقه رو بردیم با یک در واقع شات یعنی بدون از دست دادن امتیاز، با اینکه تیممون فقط 3 ضربه داشت. یک بار دیگه جمله رو معنی میکنم. با اینکه تیم ما فقط 3 ضربه داشت، بازی رو بدون از دست دادن امتیاز برنده شدیم. Word number 2. Disrupt. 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 The stress is on the second syllable. Means upset. Upset or cause to break down. خب disrupt به معنی به هم زدن، مختل کردن میتونیم معنیش رو در نظر بگیریم. Example A. Pam's clowning disrupted the class every day. Pam's clowning disrupted the class every day. خب clown یعنی دلغک. clowning یعنی دلغک بازی. یعنی دلغک بازی پم هر روز کلاس رو به هم میریخت، کلاس رو به هم میزد، مختل میکرد. Example B. The storm disrupted the telephone lines throughout the area. یعنی طوفان خطوط تلفن رو the telephone lines خطوط تلفن رو در تمام منطقه مختل کرد. Example C. The collapse of the government disrupted the services we took for granted, such as mail delivery. خب collapse اینجا معنی فروپاشی میده. یعنی فروپاشی دولت خدماتی مانند تحویل مرسولات پستی رو مختل کرد. mail delivery یعنی مرسولات پستی، رساندن اون اشیاء پستی. Word number 3. Rash. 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 It's a noun. Means a breaking out with many small red spots on the skin. Outbreak of many instances within a short time. Too hasty or careless. خب برای rash 3 تا معنی رو اینجا در نظر گرفتیم. معنی اول رو ببینید. A breaking out with many small red spots on the skin. در معنی اول
وقتی که روی بدن نقطه ها یا نقطه های قرمز رنگی میزنه بیرون که ما بهش میگیم چی؟ کهیر. پس معنی اول رش کهیر هست. معنی دوم outbreak of many instances within a short time. وقتی که در زمان کوتاهی اتفاقای زیادی پشت هم میفته. و معنی سوم رو میتونیم بگیم too hasty or careless، یعنی بسیار شتاب زده و بی‌دقت. Example A. The report of a rash of burglaries in the neighborhood was exaggerated. خب rash رو میتونیم شیوع هم معنی کنیم، یعنی خیلی دیگه رایج شده، شیوع رواج پیدا کرده، شایع شده. The report of a rash of burglaries یعنی گزارش شیوع یا رواج دزدی‌ها in the neighborhood در محله اغراق‌آمیز بود. گزارش رواج دزدی‌ها یا سرقت‌ها در محله اغراق‌آمیز بود. Example B. Poison ivy causes rash. Poison ivy causes rash. خب ivy یک نوع گیاه هست، پیچک. Poison ivy پیچک سمی، یعنی پیچک سمی باعث کهیر میشه، باعث کهیر زدن میشه. Example C. It is rash to threaten an action you cannot carry out. خب یعنی تهدید به کاری، تهدید به عملی که نمیتونی اونو انجام بدی نشان دهنده شتاب زدگی و بی‌دقتی و بی احتیاطیه. Word number 4. Rapid. Rapid means very quick or swift. خب rapid به معنی fast هست، یعنی خیلی سریع، تند، بسیار سریع. Example A. We took a rapid walk around the camp before breakfast. We took a rapid walk around the camp before breakfast. یعنی ما قبل از صبحانه یک پیاده روی خیلی سریعی در اطراف کمپ کردیم. Example B. If you work rapidly, you can complete the test in 20 minutes. خب rapidly که میبینید الوای گرفته، قید هست، rapid صفت هست. rapidly یعنی با سرعت. یعنی اگر تو با سرعت کار کنی، سریع عمل کنی، به سرعت کار کنی، میتونی آزمون رو ظرف 20 دقیقه کامل کنی، امتحان رو ظرف 20 دقیقه کامل کنی. این 20 minutes داریم و گفتم قبلا بهتون چندین بار زمانی که ما این رو با یه زمانی به کار ببریم منظورمون ظرف این مدت هست، در این بازه زمانی هست. Example C. The response to the surprise attack was a rapid retreat. The response to the surprise attack was a rapid retreat. یعنی واکنش به حمله غافلگیرانه. Surprise attack یعنی حمله غافلگیرانه. واکنش به حمله غافلگیرانه یک عقب نشینی سریع بود. retreat، عقب نشینی سریع. Word number 5. exhaust. باز هم ما در اینجا EX رو داریم که قبلا بهتون گفتم EX ممکنه صدای گ و ز کنار هم بده که در این حالت استرس میفته بین این گ و ز. exhaust means empty, completely, use up or tire out. خب exhaust اینجا فعل هست. exhaustedش اگه شنیده باشید صفتش هست. exhausted means really tired, extremely tired. یعنی که خیلی خیلی خسته. چرا؟ یعنی که کل انرژیش تخلیه شده. حالا اینجا فعل exhaust رو داریم. exhaust معنی اولش رو همونطور که میبینید empty completely یعنی کاملا تخلیه شدن، تمام شدن. use up یعنی کاملا چیز رو استفاده کردن و tire out. tire فعل tired هست یعنی خسته کردن، خسته شدن. Example A. To exhaust the city's water supply would be a calamity. To exhaust the city's water supply would be a calamity. یعنی تمام کردن ذخیره آب یک شهر یک فاجعه هست. calamity رو قبلا داشتیم، فاجعه یا بدبختی بزرگ بود. Example B. The long climb to the top of the mountain exhausted our strength. یعنی کوهنوردی طولانی به بالای کوه یا صعود طولانی به بالای کوه، به قله کوه، قوای ما رو تحلیل برد یا ما رو خسته کرد.
البته خسته کرد نه. exhausted our strength، چون داریم strength یعنی نیرو، قدرت، همون قوای ما رو تحلیل برد، میتونیم استفاده کنیم و این بهتر هست برای این جمله. Example C. If we continue to squander our money recklessly, our treasury will soon be exhausted. If we continue to squander our money recklessly, our treasury will soon be exhausted. خب کلمه squander داشتیم به معنی تلف کردن، اتلاف پول یا وقت میشد. recklessly هم یعنی با بی‌توجهی و بی‌ملاحظگی. یعنی اگر بی‌ملاحظه به اتلاف پولمون، به خرج کردن پولمون ادامه بدیم، سرمایه‌مون به زودی تموم میشه. treasury معنی سرمایه، اینجا میتونیم براش در نظر بگیریم. Word number 6. Severity. Severity. Severity means strictness, harshness, plainness or violence. خب severe رو شاید شنیده باشید. severe تو فارسی استفاده میکنن خیلی ها. sever میگن فلانی severe. sever یعنی جدی، سختگیر، قاطع است. خب in English severe is the adjective, severity is a noun. کلماتی که آخرشون ty یا et دارن noun هستن، اسم هستن در زبان انگلیسی. و شما این رو از روی معنی هاش هم میتونید تشخیص بدید. تمام کلماتی که پسوند نس دارن هم اسم هستن. strictness سختگیری، harshness باز هم یعنی همون سختگیری، plainness یعنی سادگی، violence یعنی خشونت. خب example A. The severity of the teacher was not appreciated by the pupils until they reached the final examinations. خب اینجا یعنی سختگیری معلم توسط دانش آموزان درک نمیشد. appreciated یعنی قدرش رو نمیدونستن. pupil means students until they reached the final examinations، تا وقتی که به امتحانات نهایی رسیدن. یک بار دیگه جمله رو مرتب تر بگم. یعنی دانش آموزان سختگیری معلم رو درک نمی کردن یا براش ارزش قائل نبودن تا زمانی که به امتحانات نهایی رسیدند. Example B. The severity of the Black Plague can be imagined from the fact that 30% of the population died. خب severity یعنی شدت یا جدی بودن طاعون سیاه. plague به معنی طاعون هست یا بیماری همهگیر. black plague میشه طاعون سیاه. یعنی جدی بودن یا شدت طاعون سیاه رو میتوان از این حقیقت تجسم کرد که 30% جمعیت از بین رفتند. Example C. Rosita complained to the principal about the severity of the punishment that the student court gave to her. خب روزیتا یک شاگرد مدرسه است. میگه روزیتا به مدیر مدرسه در مورد شدت تنبیهی که دادگاه دانش آموزی براش صادر کرده بود شکایت کرد. بریم با هم سراغ کلمه شماره 7. feeble. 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 feeble is an adjective, means weak. به معنی ضعیف هست این کلمه. feeble یعنی weak. Example A. We heard a feeble cry from the exhausted child. خب یعنی ما از کودکی که خیلی خسته شده بود، انرژیش تموم شده بود، یک صدای جیغی شنیدیم، صدای گریه ضعیفی شنیدیم. We heard a feeble cry from the exhausted child. ما از کودکی که خسته شده بود یا کودک خسته صدای یک گریه ضعیفی رو شنیدیم. Example B. The guide made a feeble attempt to explain why he had taken the wrong turn. خب معنی جمله این هست. گاید رو، کلمه گاید رو قبلا داشتیم به معنی راهنما. یعنی راهنما با تلاش ضعیفی توضیح داد. made a feeble attempt. تلاش خیلی ضعیفی کرد. با تلاش ضعیفی
توضیح داد که چرا پیچ اشتباهی رو دنبال کرده بود یا در واقع از مسیر اشتباهی پیچیده بود. Example C. The feeble old man collapsed on the sidewalk. یعنی پیرمرد ضعیف در پیاده رو به زمین افتاد، به زمین خورد. Word number 8. Unite. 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 It's a verb. The stress is on N on the second syllable. Unite means join together or become one. خب unite دقت کنید این کلمه آخرش ای داره. unit نخونید. unit یعنی بخش، یگان هم میشه، واحد هم میشه. وقتی ای آخرش داریم که تلفظ نمیشه، این ای باعث میشه که آی رو با صدای آی بخونیم. Unite is a verb. به معنی به هم پیوستن، یکی شدن، متحد شدن هست. Example A. The 13 colonies united to form one country. colony به معنی مستعمره است، یعنی 13 مستعمره با هم متحد شدن تا یک کشور رو شکل بدن، یک کشور رو به وجود بیارن. Example B. Matrimony united two famous Virginia families. Matrimony united two famous Virginia families. خب matrimony رو داشتیم یعنی پیوند زناشویی، ازدواج. یعنی پیوند زناشویی دو خانواده مشهور ویرجینیایی رو با هم متحد ساخت. Example C. America and Russia were united against a common enemy in World War II. خب یعنی در جنگ جهانی دوم آمریکا و روسیه بر علیه یک دشمن مشترک متحد شدند. Word number 9. Cease. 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 It's a verb means stop. دقت کنید اس آخرش رو هم با صدای س میخونیم، سی اولم سی میخونیم. Cease. Cease به معنی متوقف کردن هست یا دست برداشتن از چیزی. Example A. Cease trying to do more than you can. یعنی از اینکه سعی کنی بیش از تواناییت کاری رو انجام بدی دست بردار. از تلاش برای انجام بیش از آنچه که میتوانی دست بردار. Example B. The whispering in the audience ceased when the curtain went up. خب whispering یعنی پچ پچ. پچ پچ در میان تماشاچیان متوقف شد، تمام شد وقتی که پرده بالا رفت. Example C. When you cease making war, you can then begin to pacify the small villages in the enemy controls. When you cease making war, you can then begin to pacify the small villages the enemy controls. خب یعنی زمانی که از جنگ دست بردارید یا بعد از متوقف کردن جنگ می توانید روستاهای کوچک تحت کنترل دشمن رو آرام کنید. کلمه پاسیفای رو قبلا داشتیم، به معنی آرام کردن بود. بریم با هم سراغ کلمه دهم. Word number 10. Thrifty. Thrifty. Thrifty means saving, careful in spending or thriving. خب کلمه thrifty در واقع یه جورایی متضاد squander هست. squander میشد ولخرجی کردن، تلف کردن پول. حالا thrifty یعنی saving، یعنی صرفه‌جو. It's an adjective. صرفه‌جو یا معنی دیگه careful in spending یعنی کسی که در خرج کردن خیلی احتیاط میکنه. thriving. By being thrifty, Miss Benson managed to get along on her small income. خب یعنی اینجا فاعل جمله‌مون میس بنسون هست که میتونیم اول جمله این رو معنی کنیم. یعنی خانم بنسون با صرفه‌جویی توانست با درآمد کمش سر کنه. Get along with یعنی باهاش کنار بیاد و سر کنه. Get along on her income یعنی با درآمدش سر کنه و حالا ماهش رو بگذرونه. Example B. A thrifty person knows that squandering money can lead to financial calamity. خب اینجا دقیقاً
thrifty رو داریم، squandering هم داریم به عنوان فعل، البته اینجا به کار رفته. یعنی آدم صرفه‌جو می‌داند که هدر دادن پول می‌تواند منجر به فاجعه مالی شود. lead to یعنی منجر شدن، یعنی نتیجه یک کاری چیزی بودن. Example C. By thrifty use of their supplies, the shipwrecked sailors were able to survive for weeks. خب فاعل جملمون sailors هست و یه صفت هم براش داریم shipwrecked. یعنی shipwrecked به معنی شکسته بود، shipwreck کشتی شکسته، کشتی غرق شده. یعنی ملوانان کشتی غرق شده با صرفه‌جویی در استفاده از supplies، آذوقه‌شون، ذخیره‌هاشون، تدارکاتشون توانستند هفته ها زنده بمانند. survive رو هم قبلا داشتیم به معنی ادامه بقا و زنده ماندن. Word number 11. Miserly. It's an adjective. The stress is at the beginning. خب miserly دیگه دقیقاً چون صفت هست میشه اپوزیت کلمه بالاییش، یعنی thrifty کلمه شماره 10. squandering فعل بود به معنی ولخرجی کردن، ولی miserly یعنی در واقع ولخرج نمیشه، معنی خسیس میده، یه جورای دیگه اپوزیت هست. اون یکی زیاد پول هدر میده، thrifty هدر نمیده، صرفه جویی میکنه. squander فعل هست یعنی ولخرجی کردن و هدر دادن پول، و stingy در واقع حد شدیدشه، اپوزیت نه. thrifty میگیم صرفه جویی میکنه ولی خرج میکنه، ولی وقتی میگیم miserly معنی stingy خسیس میده، یا like miser یعنی خسیسوار، مثل یک شخص خسیس. Example A. Being miserly with our natural resources will help us to live longer on this earth. که اینجا البته با مفهوم منفی به کار نرفته، یعنی خسیس بودن نسبت به منابع طبیعیمان به ما کمک خواهد کرد تا مدت طولانی تری روی کره زمین زندگی کنیم. یعنی تنها چیزی که فکر میکنم بد نیست توش خساست یا خست به خرج بدیم همین منابع طبیعیمون و طبیعتمون هست. Example B. A miserly person rarely has any friends. یعنی یک شخص خسیس، یک فرد خسیس به ندرت دوستی داره. خب قطعاً هیچ کس دوست نداره دور برای آدم خسیس باشه. Example C. Silas Marner abandoned his miserly habits when Epi came into his life. خب سیلاس مارنر اسم شخص هست. سیلاس مارنل عادات خسیسوارش و عادتهای خسیسوارش رو ترک کرد وقتی که اپی وارد زندگی شد. Word number 12. monarch. خب توی این فونتیکی که من براتون نوشتم monarch هر دوتا صدای آی کشیده است. monarch هم داریم، دو تا تلفظ داره، اگر دیدید تعجب نکنید. means king or queen or ruler. monarch به معنی پادشاه، کسی که بر کشوری جای حکومت میکنه، هم پادشاه هم ملکه. monarch. Example A. There are few modern nations that are governed by monarch. یعنی ملت‌های مدرن کمی هستند که توسط یک پادشاه اداره میشوند. یا حالا میتونیم بگیم کشورهای، نیشن رو میتونیم کشور هم بگیم. کشورهای مدرن کمی وجود دارند که توسط پادشاه اداره میشوند. Example B. The monarchs of ancient Rome considered themselves descendants of the gods. یعنی پادشاهان روم باستان، ancient یعنی خیلی قدیمی، ما اینجا باستان معنیش میکنیم. پادشاهان روم باستان خودشان را نوادگان خدایان قلمداد میکردند. خب اینجا دو تا کلمه داریم، یکی کلمه descendant یعنی نوه، یا حالا چی میگیم، بازماندگان، نه همون نوادگان بگیم بهتر هست.
gods رو داریم، تعجب نکنید کلمه gods اولا جمع بسته شده و حرف جی کوچیک نوشته شده، به معنی خدایان هست. God به معنی خدا، خدای یگانه رو همیشه ما با کپیتال لتر می نویسیم و دیگه حالت جمع هم نداره چون ما یک خدا داریم دیگه. پس اینجا gods به معنی خدایان هست. و مثال آخر امروز، men sometimes believe that they are monarchs in their own homes. یعنی مردان، آقایون گاهی اوقات بر این باورن، گاهی اوقات معتقدن یا فکر میکنن که اونها پادشاهان یا حاکمان خانه خود هستند. گاهی اوقات آقایان معتقدند که آنها حاکمان خانه خود هستند. این هم از 12 کلمه امروز. بریم با هم سراغ بخش words in use و کاربرد این کلمات رو در متن ببینیم. The title of today's reading is Problems We Face. Despite war, disease, and natural disasters, our world is experiencing a population explosion, boom, that threatens to change or disrupt life as we have known it. Vast numbers of people must be fed and housed, and in the process, a whole rash of problems has descended upon the human race. First has been the pollution of the air and the contamination of the water supply. Second has been the rapid exhaustion of fuels, minerals, and other natural resources. The response to this situation has ranged from utter disbelief to exaggerated concern. Since scientists themselves disagree on the severity of the problem, our feeble knowledge is surely unable to suggest the correct course of action. But we cannot stand still because there is too much at stake. We are therefore compelled to unite in our efforts to ensure that human life on this planet does not cease. We must learn to be thrifty, even miserly, with the gifts of nature that we have formerly taken for granted. If our past reveals a reckless squandering of our natural possessions, we must now find an intelligent guide to their use so that we may remain monarchs of a world that has peace and plenty. قطعاً باید قدر منابع طبیعی رو بدونیم تا بقا در روی زمین باقی بمونه. خب در این متن و در طی درس هم من یک بار کلمه use رو براتون خوندم. اینجا هم their use داریم. نگید چرا use میخونه، مگه use نیست؟ دقت کنید کلمه use use اگر فعل باشه با صدای ز خونده میشه use something، از چیزی استفاده کردن، یا یوزر نیم و پسورد وقتی میگیم. اما اگر این کلمه اسم باشه use میخونیم با صدای س به معنی کاربرد. این هم از درس امروز. مطابق معمول در پایان درس 12 جمله دارید که باید اونها رو با استفاده از کلماتی که در این درس یاد گرفتید کامل کنید. خب درس 27 هم به پایان رسید. حتما متن درس رو تکرار کنید، بخونید، چند بار گوش کنید و خودتون هم با صدای بلند بخونید. تمرین‌های درس رو فراموش نکنید که حل کنید. پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده میتونید ببینید. لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم سابسکرایب کنید و دنبال کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.